اگر در زندگی خاری، اگر رنجور و بیماری، اگر در زیر غمباری، مشو غمگین خدا داری. اگر جان جوانت سوخت، وجود و استخوانت سوخت، اگر چه خانمانت سوخت، مشو غمگین خدا داری. اگر رفت نوجوانیت، نشاط زندگانیت، اگر رفتی یار جانیت، مشو غمگین خدا داری. اگر گشتی دور از مادر، جدا از خانه و از در، بلای گر رسید بر سر، مشو غمگین خدا داری. قضا کرد گر جگر بندد، حیات گر می کند فندد، جگر خون و میان بندد، مشو غمگین خدا داری. اگرچه خانه ویرانی، اگرچه دیده گریانی، اگر در کنج زندانی، مشو غمگین خدا داری. اگر روزی سیاه داری، هزار فریاد و آه داری، بدان پشت و پناه داری، مشو غمگین خدا داری. اگر پای روان داری، اگر یک پاره نان داری، نمی باید دل افگاری، مشو غمگین خدا داری. اگر قلبت بشد پاره، تنت گشت زار و آواره، نمودی ناله و زاره، مشو غمگین خدا داری. اگر در نیمه راهی، نکرد دوستی همراهی، نداری آنچه میخواهی، مشو غمگین خدا داری. اگر با پای عریانی، اگر در زیر بارانی، اگر خاطر پریشانی، مشو غمگین خدا داری. خدا هست و وجودت هست، غمت هست و سرودت هست، حبیبش را درودت هست، مشو غمگین خدا داری. خدا هر جا کنار تو، روان تو مدار تو، کشایشگر بکار تو، مشو غمگین خدا داری. سرت در راه اسپیدی، دلت در راه نومیدی، اگر دل خون چو جمشیدی، مشو غمگین خدا داری. اگر در زندگی خاری، اگر رنجور و بیماری، اگر در زیر غمباری، مشو غمگین خدا داری. بله، در هر غم و در هر معمایی که به سر ما بنده های پر از خطا و پر از گناه می آید، الله تبارک و تعالی همیشه با ماست. اگر به هر اون مشکلی که آمد صبر کنیم، زیرا هر یک نعمت الله به خود یک حکمتی خود را دارد. خداوند هیچ یک معما و یا هیچ شادی را بی حکمت بین یا آن بندش نصیب نمی گرداند. و البته نگفته نماند که این شعر را اول نیز ثبت کرده بودیم، لیکن امروز یک برادر ما با نام جمشید محکمپور، یعنی نویسنده این شعر، مؤلف این شعر، در ما قسم پره این شعر را روان کرده، خواهش کردند که باز یک مراتبه دیگر ثبت کنیم. خداوند متعال قلم این برادر را برا گردانه و به هر یک مصرع‌های این شعر به همه ما و شما عمل کردن را نصیب روزی گردانه و در مشکل‌های زندگی صبر کردن را الله تعالی در دلهای ما و شما جای گرداند. و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. با احترام، دوست و برادر شما، امید رحمت.